سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. امشب یه ویدیو عالی داریم. این ویدیو رو از دست ندید، حتما تا آخر همراهمون باشید. کانالمون رو حتما لایک و سابسکرایب کنید. اینجا محله لاکچری مالی آباد هست که افراد بسیاری قبل از عید به اینجا میان، چون مرکز خرید لوکس زیادی داره و بیان تمام اجناسشون، لباس، کیف، کفش و خیلی از چیزای دیگه شون که مورد نیازشون هست و از اینجا خرید میکنن، چون مرکز لوکس خیلی زیادی داره. اورجینال هست تمام اجناسشون و خیلی حال و هوای خیلی خوبی داره. قبل از عید بریم ببینیم این خیابون حال و هواش چطوره و با هم دیگه این ویدیوی جذاب رو ببینیم.
4 و 5 در 6
آره الان.